شما صدام کردین حضرت بیبی؟ آره دلنواز، کجا بودی؟ تو خونه آدم جدیده اومده. رفته بودم بهش درس بدم. خانواده اومده؟ چند نفره؟ فعلا فقط یه پسره اومده. مادر پدرش نیستن. یادته که بهت چی گفتم؟ آره؟ فعلا سخت نگیر. باید خیلی از اینا استفاده کنی. جوری نترسونشون که از اینجا فرار کنن. من به حرف شمام حضرت بیبی، وگرنه که خودم فرارشون دادم. اون پسره اومده توی اتاق من با اینکه کل خونه خالیه. آها باشه، الان میخوام چله بگیرم. اون دیروز بهم حمله کرد. میخوام تو هم همینجا باشی و اگه لازم شد بهم کمک کنی. اون خیلی قویه. چشم، دیروز خودم فهمیدم. من همینجا هستم. باید صبح ظاهر بشی. فعلا ساکت باش.